از پیشرفته ترین سازه‌های زمین This place is like a cathedral. The engineering here is very, very impressive. تا قدرتمندترین دستگاه‌های مدرن آن. Now this is amazing. That is incredible piece of engineering genius. هیچ یک بدون مخترعین پیشگام گذشته ممکن نبودند. Even today, it takes your breath away. All right, now this is what I'm talking about. It's a 3-story high marvel of Victorian engineering. در این قسمت می‌پردازیم به متحورانه ترین سفینه فضایی تاریخ. The Space Launch System will be the most powerful rocket that's ever left the face of the Earth. که با هدف بردن بشر به نقاطی دورتر از آنچه که تاکنون به آن رفتیم ساخته شده. Once we finally do it, we could look back and say this is the greatest thing we've achieved. و نوآوری‌های پیشگامانه تاریخی. This is really cool. This is like going back in time. که باعث شدند غیر ممکن. This is an incredible piece of engineering. به ممکن بدل شود. مهندسی غیر ممکن. 4 3 2 1 برای بیش از نیم قرن ناسا در صدر پیشرفته ترین سفرهای سرنشیندار فضایی بوده. از ماجراهای پیشگامانه آپولو به ماه گرفته تا تکنولوژی شکوهمند ایستگاه فضایی بین المللی، مهندسان ناسا همیشه در تلاش برای نوآوری بودند. اما حالا ناسا پروژه جدیدی را در دست گرفته با یک هدف خارق‌العاده، یعنی بردن بشر به کره مریخ. Mars is like the holy grail of space exploration. We're going farther than we've ever gone before, into deep space, uncharted territory. و برای دستیابی به این هدف، مهندسان باید در تلاش خود برای خلق پیشرفته ترین سفینه فضایی تاریخ تفکر برتر داشته باشند. Orion is just a huge engineering feat. There are thousands of people that are working very hard to make Orion a success. The best engineers in the world are all working right here on this project. This isn't easy. We're going to space. If it was easy, everybody would be doing it. در مرکز این سفینه فضایی نوآورانه کپسول سرنشین قرار خواهد گرفت. این کپسول با قطر 5 متر بزرگترین کپسول ساخت ناسا خواهد بود و قادر است تا 4 فضانورد را در خود جای دهد. زمانی که ارائه به فضا برود، نیروگاه این سفینه تبدیل به یک واحد خدماتی پیشرفته خواهد شد که مجهز به سیستم‌های پشتیبان زندگی و محرکه رانشگر منحصر به فرد و 4 صفحه خورشیدی بالدار به طول 19 متر خواهد بود که انرژی خورشیدی را دریافت می‌کنند و به ارائه کمک می‌کند فراتر از هر وسیله اکتشافی دیگر در تاریخ به فضا سفر کند. برای مدیر واحد سرنشین ناسا، لارا کرنی، سفر بی سابقه ارائه به اعماق فضا یک هدف شکوهمند و حماسی خواهد داشت. I think it's important to learn about the other planets we have in our solar system, how they were formed, and whether we might be able to live there, and to be able to answer the question ultimately if we're alone in this world. اما اولین مانع بزرگی که لارا و تیم ناسا با آن روبرو هستند این است که چطور میتوان نیروی کافی برای بلند کردن ارائه از سطح زمین ایجاد کرد. When you fly a mission like that, you have to take a lot of components with you, a lot of equipment. With that crew, they're going to be gone a long time. In order to push all of that equipment a long way away, it has to be very powerful. مهندسان ارائه برای اینکه بتوانند پرتاب این سفینه را به واقعیت بدل کنند، باید از مخترعین جسور گذشته الهام بگیرند. بشر از زمانی که به آسمان‌ها چشم دوخت، رویای سفر به ستارگان را در سر داشت.
در قرن دوم پس از میلاد در یک کتیبه بین‌النهرینی به یک کشتی اشاره شده بود که توسط طوفانی به طرف ماه پرتاب شد. اما بنابر اسطوره‌ها در دهه 1500 وان هو ستاره شناس چینی اولین فردی بود که سعی کرد با استفاده از راکت خود به ماه برسد. او سوار بر یک صندلی با نیروی باروت اقدام به این کار کرد. زمانی که دود انفجار از بین رفت، اثری از او باقی نبود. اما اینکه آیا او واقعاً موفق شد خود را به فضا برساند یا خیر را کسی نمی‌داند. با نبوغ رابرت اچ گادرد، مهندس آمریکایی در اوایل قرن 20 بود که این رویای بظاهر غیر ممکن از راکتی با قدرت کافی برای ترک اتمسفر زمین به واقعیت پیوست. ایمی شیرا تایتل، تاریخدان فضایی، به جامعه راکت آلباکورکی در رازول ایالت نیومکسیکو ملحق می‌شود. آنها قصد دارند یکی از شاهکارهای مهندسی گادرد را بازسازی کنند. This rocket is a replica of the A5 built by rocket pioneer Robert Goddard in 1935. And it was in this desert landscape away from populated areas that Goddard was first able to fire his rockets to really show how powerful they were. او که از دوران کودکی شیفته سفرهای فضایی بود، در سال 1915 اولین راکت خود را پرتاب کرد. اما باروتی که انرژی نمونه‌های اولیه او را تامین می‌کرد، شیوه بسیار ناکارآمدی برای محرک رانش بود. He knew that to ultimately leave the pull of the Earth's gravity, he would need a far more powerful fuel source. And so he turned to liquid propulsion, a mix of gasoline and liquid oxygen that would burn with a hotter reaction and create a more powerful rocket. سوختن بنزین و اکسیژن مایع در یک محفظه احتراق منجر به ایجاد فشار بسیار بالا و جریان گاز داغ با سرعت بالا می شود. این گاز از طریق دو لوله به سمت بالا و بعد از طریق یک نازل به پایین جریان پیدا می کند و به این ترتیب سرعت جریان گاز بیشتر می شود که با ایجاد نیروی رانش راکت را به سمت بالا هل می دهد. هرچه دما بالاتر باشد میزان نیروی رانش بیشتر خواهد بود. And this is actually a replica of his 1926 rocket that he used as a proof of concept demonstration of the power of liquid propulsion. He named it Nell, and it flew 41 feet in just 2 seconds before it crashed. این سفری کوتاه اما بسیار تاثیرگذار و مهم بود. گادرد نقشه اولیه برای تمامی راکت‌های مدرن را خلق کرده بود. در 1920 او با انتشار مقاله‌ای ادعا کرد که می‌توان از طرح‌هایش برای ارسال محموله به ماه استفاده کرد. همه با این نظریه موافق نبودند. نیویورک تایمز نظریات او را مهمل خواند و نظریات او با دیدگاه‌های علمی پذیرفته شده در تقابل آشکار بود. Scientists believe that because there's no air in space, there would be nothing for a rocket to push against, so it wouldn't be able to fly. But Goddard had other ideas. این ایده او بر یکی از اساسی ترین اصول فیزیک نوشته سر آیزاک نیوتن در 1686 متکی بود. بر اساس این اصل برای هر کنشی یک واکنش برابر در جهت مخالف وجود دارد. گادرد برخلاف همعصران خود بر این باور بود که این نظریه در شرایط خلا در فضا هم صادق است. So here's Newton's third law of motion in action. Imagine the skateboard is the rocket, and the medicine ball is the hot exhaust gases escaping from that rocket. As I throw it forward, the force of me throwing the medicine ball will propel me backwards with the same force in the opposite direction. So here we go. That's Newton's third law in action. گادرد که می‌خواست پا از حد و مرزها فراتر بگذارد، در طی یک دوره 15 ساله 34 راکت با سوخت مایع به آسمان پرتاب کرد. و این راکت‌ها در نهایت به ارتفاع 2.5 کیلومتر و سرعتی نزدیک به 1200 کیلومتر در ساعت دست پیدا کردند. و امروز یکی از شاهکارهای مهندسی او راکت E5 که با وفاداری کامل به طرح اولیه بازسازی شده در صحرای نیومکسیکو به آسمان پرتاب خواهد شد. So this is really cool. This is like going back in time. This is it. 5, 4, 3, 2, 1. That's amazing! Oh, this is really incredible.
You can just imagine Robert Goddard and his team being out here doing this exact same thing 80 years ago. رابرت گادارد تحولی در دنیای طراحی راکت ایجاد کرد و آنچه به ظاهر غیر ممکن بود را به ممکن بدل کرد. He researched, developed, and understood the basic fundamental principles of modern spaceflight and developed the rockets to make it happen. Without Goddard's contribution, human spaceflight would still be just a dream. مهندسان ناسا برای پرتاب ارائه به اعماق فضا باید از این ایده نوآورانه گادارد استفاده کرده و آن را تقویت کنند. 8.4 million pounds of thrust. It's taller than the Statue of Liberty, longer than a football field. با شروع کار در تسهیلات مونتاژ میشود در نیو اورلئان در 2012 پت فیبز وظیفه ساخت یک راکت عظیم را بر دوش دارد که ابتدا برای ارسال ارائه در 2 مأموریت آزمایشی به فراتر از مدار پایینی زمین مورد استفاده قرار خواهد گرفت. The Space Launch System rocket will be the most powerful rocket that's ever left the face of the Earth. این سیستم که قادر به حمل باری به وزن 70 تن است، دارای 2 راکت کمکی با سوخت جامد از بزرگترین نوعی که تا به حال ساخته شده که بیش از 75% از نیروی رانشیان را تولید می‌کنند. هسته درونی راکت یک تانکر سوخت عظیم حاوی هیدروژن و اکسیژن مایع است که نیروی 4 موتور RS-25 را تامین می‌کند. این موتورها اولین بار برای برنامه شاتل فضایی طراحی شده بودند. The engineering that's gone into these engines is just incredible. I call them the Mona Lisa of mechanical engineering. استیو وافر رهبری تیم آزمایش موتورهای سیستم پرتاب فضایی در تسهیلات راکت استنیس در میسیسیپی را بر عهده دارد. To be able to do what they do with the efficiency that they do and harness that incredible amount of energy and produce the power that they do, it just astonishes me. I've been in love with these engines for over 25 years now. 2 موتور تقویت کننده راکت عظیم 55 متری نیز این موتورهای عظیم و جثه را همراهی می‌کنند. در ماه مارچ 2015 آزمایش این موتورها در صحرای یوتا آغاز شد. در طی احتراق 2 دقیقه موتور، مهندسان موفق شدند درباره 103 هدف طراحی اطلاعات جمع‌آوری کنند. بزرگترین موتور راکت با سوخت جامد جهان قادر به تولید میزان رانشی خارق‌العاده برابر 1800 تن است که این برابر با حداکثر توان 14 هواپیمای جت مسافربر است. These engines will get to orbital velocity of 17,500 miles per hour, which is about Mach 25. اما برای اینکه این سفینه بتواند در نهایت سفر تاریخی خود به مریخ را به انجام برساند، مهندسان ناسا نسخه قدرتمندتری از این سیستم راکت را نیز طراحی کردند. In just a few more years down the road, our 130 metric ton version of the Space Launch System will be able to take nearly 140 tons of payload, ultimately taking habitats and equipment and, of course, astronauts to the surface of Mars. اما برای ساخت یک سفینه فضایی که قادر به انتقال بشر به نقاطی دوردست‌تر از سفرهای پیش از این باشد، مهندسان ناسا هنوز هم با چالش‌های بزرگی روبرو هستند و باید از اختراعات گذشته الهام بگیرند. They really were incredibly brave pioneers of their time. تا بتوانند شاهکارهای مهندسیشان را خلق کنند. پس از گذشت بیش از نیم قرن از سفرهای فضایی، ناسا اقدام به انجام متحورانه ترین پروژه خود کرده است. مهندسان هوانوردی در حال ساخت یک سفینه جدید هستند که اکتشاف اعماق فضا را برای بشر ممکن خواهد کرد. Orion is going farther than humans have ever gone before. هدف این پروژه این است که تا سال 2035 تیمی از فضانوردان بر روی سطح مریخ فرود بیایند. Space is obviously a very aggressive place to be, so there are a lot of challenges. Everything needs to work. Failure is unacceptable. اولین مأموریت همراه با سرنشین این سفینه برای سال 2021 برنامه ریزی شده و لارا
مدیر واحد سرنشین و تیم او با مشکل بزرگی روبرو هستند که چطور باید کپسولی ساخت که بتواند نهایتاً فضانوردان را در فاصله 100 میلیون کیلومتری زمین زنده نگه دارد. Human beings are not meant to live in space, so we have to deal with the vacuum of space, the extreme temperature conditions, the zero gravity environment, things that the human body is not used to while they're here on Earth. فراهم کردن محیط زیست ایمن برای سرنشینان ارائه بدون مخترعین بزرگ تاریخ تبدیل به یک چالش مهندسی غیر ممکن میشد. از اولین پرتاب همراه با سرنشین بالون در 1783 بالون سواران همواره می‌خواستند بالا و بالاتر بروند. و زمانی که در 1899 هواشناس فرانسوی لئون تزرانگ دبورت بالون‌های هواشناسی‌اش را به لایه استراتوسفر فرستاد، هوانوردان جسور و بیباک همواره تلاش داشتند به این ارتفاعات سرگیجه آور برسند، اما طولی نکشید که متوجه شدند بدن‌هایشان قادر به تحمل شرایط جوی نیست. امروز دکتر اندرو استیل پا جای پای این پیشگامان دلیر می‌گذارد و به آسمان می‌رود. This is amazing. It's an incredible view. And to think that pioneering aviators would make high-altitude flights in balloons not dissimilar to this one. They rapidly discovered that the atmosphere changes dramatically as you go up. The air gets a lot colder, but it also gets a lot thinner. It gets much harder to breathe. And that's because as the pressure goes down, the oxygen molecules are more spread out, and you just can't breathe deeply or fast enough to compensate for that. تا پایان دهه 1920 هوانوردان جسور با کمک اکسیژن به ارتفاعاتی تا حدود 12,000 متر رسیدند، اما مشکلات فیزیولوژیکی بزرگتری جلوی پیشرفت آنها را می‌گرفت. So what happens to your body as you go up to 12,000 meters and approach the vacuum of space? Well, I don't really want to try that myself, so I've got a little marshmallow man who's going to demonstrate it for me. از آنجایی که پرواز امروز تنها در ارتفاع حدود 600 متری انجام می شود، یک شیشه خلا و یک پمپ بهترین شکل برای شبیه سازی شرایط فشار پایین سخت در ارتفاعات بالاست. You can see now that as we're sucking the air out of the vacuum jar, the marshmallows are starting to expand, and that's because they contain little pockets of air. And as the pressure on the outside of the marshmallows fall, those little pockets of air start to expand. Now, if that was me going up to ever higher altitude, closer to that vacuum, then the pockets of gas inside my body would start to expand. And as we got to really low pressure, fluids on my exterior would start to boil. Poor guy. What I'm going to do is turn off the pump and then let the air back in. And you can see that as the pressure increases again back in that jar, it squishes him back down to his normal size. Though I don't think he's ever going to be his former self again. سفر به ارتفاعات بالاتر برای هوانوردان پیشگام جهان چالش غیر ممکن به نظر می رسید. تا اینکه در 1930 مهندس جسور و شجاعی به نام آگوست پیکارد راه حل متحورانه‌ای برای این کار پیشنهاد داد. در اعماق پنهان انبار موزه علم هواپیمای مبتکرانه‌ای قرار دارد که بالاخره موفق به انتقال انسان به شکلی ایمن به استراتوسفر شد. Picard wanted to travel high into the atmosphere to study cosmic rays, and he didn't want to work wearing a cumbersome oxygen mask. So he knew if he was going to do this and survive, he was going to have to take the Earth's atmosphere with him. He came up with the notion of a pressurized capsule. پیکارد برای اینکه طرح هوشمندانه‌اش کاملاً هوابندی و بدون منفذ باشد، از یکی از تولید کننده‌های بشکه آبجوی محلی خواست تا اتاقک دو سرنشینی مبتکرانش را برای او بسازد. The capsule is just over 2 meters in diameter, and to keep it as light as possible, it's made from aluminium just a few centimeters thick. زمانی که اتاقک درزگیری شد، سرنشینان آن می‌توانستند با کمک یک سیستم بازیافت هوا که از تکنولوژی زیردریایی تکامل یافته بود، تا 10 ساعت زنده بمانند. Once inside, the oxygen was supplied by liquid oxygen evaporating from a container, and the carbon dioxide was scrubbed from the atmosphere by a reaction with soda lime. در 1931 پیکارد و دستیارش در یک بالون عظیم هیدروژنی تا ارتفاع بیش از 15,000 متر پرواز کردند.
این دو هوانورد اولین انسان‌هایی بودند که موفق به گذر از استراتوسفر زمین شدند. It's incredible to think what it must have been like for those two men to look out of this tiny porthole and see for the first time the curvature of the Earth stretching out beneath them. Outside it was freezing cold, it would have been impossible to breathe. They really were incredibly brave pioneers of their time. و آگوست پیکارد با فرود ایمنش بر روی کوههای اتریش بدون شک آینده سفر به ارتفاعات بالا را شکل داد. Picard predicted that one day we'd all fly high in the atmosphere, above bad weather and where the air resistance is lower. And without his pioneering gondola experiments, commercial air travel and spaceflight would just be a dream. ارائه که در نهایت یک مأموریت همراه سرنشین به مریخ را در پیش دارد، با سرعت 6 میلیون بار بیشتر از اتاقک 2 سرنشینی پیکارد حرکت خواهد کرد. این سفر تاریخی نیاز به یک کپسول عظیم برای 4 فضانورد دارد و این مسئله چالش بزرگی برای مدیر ارشد تولید واحد سرنشین لاکهید مارتین، مارک مکلاکسی ایجاد کرده است. Mass is gold, because any ounce I can save in building the structure is an ounce of an astronaut, is an ounce of something going to space. برای کاهش وزن، طراحان تمرکز خود را بر روی پوسته داخلی سفینه معطوف کردند. درست مانند اتاقک پیکارد، پوسته داخلی این سفینه هم از آلومینیوم ساخته شده، اما آلیاژ بسیار سبک وزن لیتیوم ساخت بزرگترین کپسول ناسا را برای مهندسان ممکن کرده. Some people will compare this crew module to Apollo. However, this is 40% larger than Apollo. مهندسان لاکهید مارتین در حال حاضر مشغول مونتاژ جدیدترین اتاقک آزمایش فشار این پروژه در تأسیسات میشود در نیواورلئان هستند. ساخت و تراشکاری هر یک از 7 بخش عظیم که این سازه با عرض 5 متری را تشکیل می‌دهند، حدود 6 ماه به طول انجام می‌ده که در طی آن وزن فلز تا حدود 90% کاهش پیدا کرده. This is the aft bulkhead for the actual exploration mission vehicle. It's got a lot of pockets to add strength for the least amount of weight. اما برای اطمینان از امنیت فضانوردان این کپسول عظیم باید کاملا هوابندی شود. This crew cabin structure has to stay together, not leak, perform flawlessly on its mission. برای دستیابی به این هدف، مهندسان با یک مسئله چالش برانگیز تاریخی دیگر در فرایند ساخت روبرو هستند. When people talk about welding, they think heat. They see a torch, they see a rod, and they see sparks. And that was welding. You know, that's fusion welding, heat. اما این روش زمانبر و سنتی میتواند منجر به تغییر شکل فلز در زمان خنک شدن آن شود. به همین دلیل مهندسان ناسا راه حلی مبتکرانه برای این مشکل پیدا کردند. حالا با کمک ماشینالات پیشرفته و مبتکرانه میتوان پیوندهای بدون درزی را ظرف مدت چند دقیقه ایجاد کرد. In friction stir welding, you never actually melt the metal. You get to a stage called plasticizing. So you're actually rubbing against the metal, heating it up, but never reaching the melting point, forming one solid piece of metal across. اما این کپسول برای موفقیت در کنار هوابند بودن باید همچنین یک محیط پشتیبان زندگی فضانوردان را فراهم کند. مهندسان برای دستیابی به این هدف در حال ساخت یک نسخه قرن 21 از سیستم بازیافت هوای مبتکرانه پیکارد هستند. این مهندسان در حال ساخت بزرگترین واحد خدماتی پیشرفته ناسا هستند. در زمان اتصال این واحد به کپسول سرنشین، تانکرهای عظیم حاوی اکسیژن مایع قادرند هوای قابل تنفس با فشار سطح دریا ارائه کنند. The life support systems include oxygen regeneration, maintaining temperature, maintaining humidity. So things you never think about on Earth because the environment takes care of it for you. و برای تأمین نیروی این سیستم ها به مدت 3 سال در اعماق فضا، مهندسان باز هم دست به نوآوری زدند و 4 صفحه خورشیدی عظیم ساختند که قادر به تأمین 11 کیلووات نیرو هستند. When you look at the combination of the crew module and the service module, you're looking at a very advanced piece of engineering, a true state-of-the-art machine.
اما برای ساخت یک سفینه فضایی که بتواند انسان را به مریخ منتقل کند، طراحان و مهندسان آن با چالش‌های بزرگ بیشتری روبرو هستند و باید از مخترعین گذشته الهام بگیرند. It's a piece of engineering genius that's incredible for a piece of equipment that was designed in the 1700s. تا بتوانند شاهکارهای مهندسی بیشتری خلق کنند. سفینه فضایی ارائه پیشرفته‌ترین وسیله اکتشافی تاریخ خواهد بود. هدف از ساخت این سفینه بردن انسان به اعماق فضا برای اولین بار بوده. Orion is ultimately the future of space flight for humankind. و برای لارا کرنی، مدیر واحد سرنشین، مقصد نهایی این پروژه به مثابه جام مقدس سفرهای فضایی است. Being able to get the crews to Mars will be an important part of being able to answer whether there either was or is life on Mars. اما این سیاره بیش از 100 میلیون کیلومتر با ما فاصله دارد و یکی از بزرگترین مشکلاتی که مهندسان و فضانوردان با آن روبرو هستند این است که مطمئن شوند می‌توانند این سیاره حیرت انگیز را در فضا پیدا کنند. Unfortunately, it is very easy to get lost in space. The task of navigating to Mars gets progressively harder the further away you go. We only have so much fuel on board. If we get a little off target and we don't have the fuel to get back, that obviously could mean a loss of our crew. و از آنجایی که هدایت ایمن در اعماق فضا با بهای گزافی همراه است، تیم ناسا باید از اختراع مبتکرانه دیگری از پیشگامان گذشته کمک بگیرند. برای دریانوردان باستان، اقیانوس‌های وسیع هم چالش جهتیابی عظیم مشابهی را ایجاد می‌کردند. اغلب آنها تلاش می‌کردند خشکی را از دید خود دور نکنند، اما در قرن نهم یک کاوشگر وایکینگ با قفسی از کلاغ پا به نواحی دوردست‌تر گذاشت. او یک پرنده را رها می‌کرد و اگر پرنده در جهت مشخصی شروع به پرواز می‌کرد، دریانورد متوجه می‌شد که پرنده به سمت خشکی می‌رود. برای قرن‌ها دریانوردان مدیترانه با جهت باد مسیریابی می‌کردند و اطمینان داشتند که می‌توانند بادهای سرد شمالی یا بادهای گرم جنوبی را به خوبی از هم تشخیص دهند، اما متوجه شدند که در روزهای آرام و بدون باد در دریا راهی برای جهتیابی نداشتند. خوشبختانه یک راه حل مؤثرتر برای جهتیابی در راه بود، آن را استیل فیزیکدان برای تحقیق و بررسی به دریا می‌رود. With no accurate means of navigation, early voyages across our vast oceans were either for the very brave or the very foolhardy. Once you'd lost sight of land, it was very hard to know exactly where you were. با اینکه دریانوردان می‌توانستند جهت تقریبی که به سمت آنها در سفر بود را با کمک موقعیت خورشید در آسمان تخمین بزنند، اما مشخص کردن دقیق موقعیت برایشان غیر ممکن بود. In order to know precisely where you are, you need to know your line of latitude and also your line of longitude. That's this grid of lines that covers the whole surface of the globe. And it wasn't until the 18th century that instruments were developed which allowed us to do this precisely. در 1757 سازنده مشهور ابزارهای ریاضی جان برد ابزار مبتکرانه‌ای ساخت که تحولی در دنیای ناوبری ایجاد کرد. This is a modern version of Bird's device. It's called a sextant. It works by allowing the user to measure the angle between different objects in the sky and the horizon, things like planets, the moon, the sun, and the stars. The sextant enabled seafarers to determine their location anywhere on the globe at any time of day or night to an accuracy of just a few hundred meters. اندرو برای بررسی بازده عملکرد این ابزار در دنیای امروزی، این ابزار مبتکرانه برد را در برابر دستگاه GPS مدرن آزمایش می‌کند. To work out our latitude, I'm taking what's called a noon sight. You look through this little telescope here at this thing, which is called the horizon glass. It's half glass and half mirrored, and that means you can look straight through the transparent half and look at the horizon. Then this mirror works in conjunction with this second mirror to reflect the light of the sun into the viewfinder. Now, by changing the angle of this second mirror, we can then bring the sun down onto the horizon. And when we've done that, we can take a reading off this scale. اما برای شناسایی دقیق موقعیت، دریانوردان باز هم به اطلاعات بیشتری نیاز داشتند. و این اطلاعات اولین بار توسط سالنامه دریایی رصدخانه سلطنتی گرینویچ در سال 1767 ارائه شد.
دریانوردان که محاسبات خود را بر روی عرشه کشتی به دست آورده بودند، با محاسبات به ثبت رسیده از این رصدخانه معروف جهانی ادغام می‌کردند. By comparing the position of the sun at local noon to the position of the sun in Greenwich on the same day, using a guide like this almanac, we can determine our line of longitude. با کمک این اختراعات مبتکرانه که هم طول جغرافیایی و هم عرض جغرافیایی را در اختیار می‌گذاشتند، دریانوردان برای قرن‌ها موفق به رسم دقیق از مسیر خود شدند. اما آیا این تکنیک‌های جهتیابی تاریخی می‌توانند با تکنولوژی مدرن رقابت کنند؟ So I've taken that noon sight with the sextant, I've done the calculations, and it looks like our latitude is about 49 degrees and 55 minutes. Our longitude is 5 degrees and 27 minutes. And all that comes out to within less than 500 meters of the reading we get on the GPS. جان برد حقیقتاً موفق شده بود غیر ممکن را به ممکن تبدیل کند. The sextant is a piece of engineering genius that has remained almost unchanged since John Bird's day. In fact, merchant ships in the Navy still carry sextants as their means of navigation. That is incredible for a piece of equipment that was designed in the 1700s. پروژه ارائه که بر پرواز آزمایشی 2014 تمرکز دارد از تکنولوژی جدیدی برای ناوبری در فضا استفاده می‌کند. First of all, of course, we have the Deep Space Radio Network, which is ground-based tracking equipment from Earth dishes that uses the information carried in a radio signal to actually navigate the spacecraft. اما در مأموریت‌های آینده و با پیشرفتن کپسول در فواصل دورتر از زمین در سفر 9 ماهش به مریخ، سرنشینان این سفینه هم مانند دریانوردان پیش از خود باید به ستاره‌ها نگاه کنند. NASA has a very good understanding of stars and their relationship to one another. There's been a lot of mapping of the universe to understand where the stars and the planets are. با ضعیف شدن سیگنال‌های رادیویی، فضانوردان باید از ناوبری ستاره‌ای کمک بگیرند و برای مشخص کردن موقعیت خود در فضا محاسباتی انجام دهند. The further out you get from Earth, the more diligent you have to be of milking every piece of information. گرگ هالت و تیمش که با این چالش بزرگ روبرو هستند، در تونل دید پیشرفته ناسا در حال آزمایش یک سیستم داخل سفینه مبتکرانه هستند. So this is the Orion optical navigation camera system, and the camera is actually looking at a simulated image of the moon that's not unlike the image that it would be taking in space. We're going to run that through the image processing routines on board to actually extract measurements. این تجهیزات پیشرفته و پیچیده اندازه‌ها و ابعاد مهم حیاتی از جمله قطر ماه و زاویه جدایی میان ماه و ستاره‌ها را محاسبه می‌کنند و به این ترتیب به فضانوردان امکان این را می‌دهد که موقعیت خود را با اختلاف چند متر مشخص کنند. It's the newest way to determine where your spacecraft's position and velocity is in space. اما همینطور که مهندسان به توسعه تکنولوژی‌های حیرت انگیز خود ادامه می‌دهند، نگرانی‌های جدی درباره این مسئله وجود دارد که سطوح بالای تشعشعات در محیط ناسازگار مریخ می‌تواند بر روی سیستم‌های کامپیوتری ارائه تأثیر بگذارد. If that were to happen at a critical time with a crew on board, it could be a very bad day. فضانوردان ناسا هم مانند بسیاری از پیشگامان گذشته از اختراع مبتکرانه قرن 18 جان برد برای ناوبری کمک می‌گیرند. For the first few flights, we'll also have them carry along a sextant. They can take these measurements between the moon and the stars good enough to get them back home safely. The idea that we're still able to use a sextant is really astounding. You can feel the salt air as you're in the spacecraft and hear the ghosts of the mariners past whispering to you, giving you advice on how to take a good sight. اما چالش‌های ناوبری که مهندسان با آن روبرو هستند به همینجا ختم نمی‌شود. سفر 100 میلیون کیلومتری ارائه به مریخ به قدری عظیم است که باید در طی مجموعه‌ای از جهش‌های فضایی بزرگ انجام شود. Once we're out of Earth orbit, we're going to have to dock to a habitat if we're going to stay out there for any period of time. Well, you have to be able to get into other vehicles or get out of that vehicle when you get there.
و با وجود چندین محل اتصال متعدد برای پشتیبانی از وسایل نقلیه و حتی احتمال برخورد سیارک‌ها، این وظیفه فرانک مور است که اولین سیستم اتصال اتوماتیک ناسا را خلق کند. We can actually get the crew to a habitat without them flying it themselves. در آزمایشات فعلی در مرکز شبیه‌سازی عملیات فضایی لاکهید مارتین، این مانورهای پیچیده که معمولاً برای انجام آنها نیاز به 5 فضانورد است، شبیه‌سازی می‌شوند. So what we're doing now is simulating the motion of a final approach to a destination to see if the navigation system can actually correct the vehicle motion. در فضا هم کپسول و هم مقصدی که کپسول به آن متصل می شود با سرعت بسیار بالایی در حرکتند. بنابراین این فرایند نزدیک شدن مهم و حیاتی با مجموعه حسگرهای لیزری انجام می شود. The closing velocity has to be very slow, typically about 1/10 of a foot per second. But we're traveling at 17,000 miles an hour. We have to be within a couple centimeters of accuracy. You don't want to come in too hard because you can then damage the docking port. There's no spares. They don't grow on trees. اما ارائیان در این مأموریت شگفت‌انگیزش با چالش بزرگتری هم روبروست. برای بازگشت ایمن سفینه به زمین، طراحان باید از یک مخترع دیگر گذشته الهام بگیرند. Yes! That's massively increased our surface area and we decelerated phenomenally. تا دست به خلق شاهکارهای مهندسی بیشتری بزنند. مهندسان سرتاسر جهان با ناسا متحد شدند تا یک سفینه اکتشاف فضایی بی سابقه بسازند. The name Orion will be up there in the annals of history with Mercury, Gemini, Apollo. انتظار می‌رود در نهایت در سال 2035 این پروژه به هدف بظاهر غیر ممکن خود، یعنی بردن انسان به مریخ، دست پیدا کند. Orion will usher in a completely new era of space exploration, being able to take crews farther than we have ever been before and bringing them home safely. اما لارا کرنی، مدیر واحد سرنشین، کاملا از این مسئله آگاه است که مرحله آخر یک مأموریت فضایی احتمالاً چالش برانگیزترین مرحله آن خواهد بود. This will be the first time we have ever brought anything back from the surface of Mars, particularly something as big as the Orion spacecraft. ارائیان با ورود به جو زمین با سرعت 35 برابر یک گلوله حرکت خواهد کرد. پوسته پیشرفته ضد حرارتی آن سرنشینان را از دمایی که از دمای مواد مذاب هم بالاتر است محافظت می‌کند. اما پس از غلبه بر گرمای بسیار شدید ورود مجدد به جو زمین، مهندسان با یک مشکل بسیار بزرگ روبرو خواهند شد. We're still going very fast, thousands of miles an hour, so it's a very big challenge to be able to slow down a 20,000-pound vehicle all the way down to 20 miles an hour. انجام این کار به ظاهر غیر ممکن بر عهده مهندس ارشد مونتاژ پاراشوت کوکی مچین است. It's very difficult to make measurements on something that's deployed at 100 miles an hour. That has a lot to do with why they're considered the least reliable piece of the spacecraft. با وجود مأموریت بسیار پیشرفته ارائیان برای به انجام رساندن مرحله نهایی پرواز این سفینه، مهندسان باید بر ساده‌ترین انواع مهندسی تکیه کنند. در اوایل دهه 1900 بود که علاقه بشر به غلبه بر جاذبه اوج گرفت. با انجام اولین پرش آزاد در 1919 پاراشوت یا چتربازی به یک رویداد ورزشی بدل شد که برای اولین چتربازان امکان کشف تکنیک‌های جدید را فراهم کرد. اما به دلیل نیاز به پرتاب بار و اعزام سربازان در طی جنگ جهانی اول و دوم، در نهایت مهندسان بر آن شدند که این وسیله مهم نجاتی را بهبود بخشند. اندرو استیل فیزیکدان برای اینکه نیروهای درگیر در بازگشت ایمن به زمین را تجربه کند، به ارتفاع 4500 متری در آسمان حومه یکی از شهرهای بریتانیا رفته است. When we jump out of the aircraft, there'll be two forces acting on me and George. Gravity pulling us down, and air resistance pushing us up. And the air resistance gets larger the faster we go. So eventually we'll be going so fast, the force of air resistance will balance the gravity pushing us down. And that means we'll have reached what's called terminal velocity.
یک مرد یا زن با وزن معمول در حدود سرعت 200 کیلومتر در ساعت بعد از گذر 15 ثانیه از سقوط آزاد به این سرعت ثابت میرسند. So we've just gone below 1,500 meters. We pulled the cord and the drogue chute, which is stabilizing us during the free fall, has pulled the main parachute out of the bag. That's massively increased our surface area, and that means we've got much more air resistance than before. So we decelerated phenomenally. اما اگر بخواهید سرعت یک جسم بسیار بزرگتر که با سرعت بسیار بیشتری حرکت می‌کند را کاهش دهید، یک چتر یک پارچه مانند این پاره پاره خواهد شد. اولین بار مهندسان لوفتوافه بودند که در طی دهه 1930 با این مشکل روبرو شدند. آنها در تلاش برای کنترل سرعت فرود هواپیمای جت جدیدشان با مشکل مواجه شده بودند. و با نبوغ یک مهندس جوان آلمانی به نام تیونک راه حل این مشکل پیدا شد. پاراشوت مبتکرانه نواری شکل او انقلابی در سفرهای هوایی با سرعت بالا ایجاد کرد. شکل حلقه‌ای چتر این پاراشوت با مجموعه‌ای از نوارهای سوراخ‌دار به اندازه کافی نیروی پسار ایجاد می‌کرد تا سرعت هواپیما کاهش پیدا کند و فشارهای وارد بر چتر کاهش یابند. و با کمک این اختراع هواپیماها می‌توانستند بر روی باندهای کوتاه‌تری فرود بیایند و سریعتر و با ایمنی بیشتر از گذشته از سرعت‌های بالاتر کاهش سرعت دهند. و به این ترتیب عصر جدیدی در اشتیاق بشر برای سفرهای هوایی رقم زدند که تا همین امروز هم باقی است. That is an incredible piece of engineering. It's revolutionized aviation and saved countless lives. Oh man, it's good fun too. حدود 80 سال پیش از این اختراع، پروژه ارائه در ناسا هنوز هم بر طراحی تاریخی پاراشوت نواری متکی است. اما برای بازگشت بزرگترین کپسول ساخت ناسا به زمین، این ابداع مبتکرانه تیونک باید در ابعاد بسیار بزرگتری ساخته شود. This parachute is the final phase of landing. This is one of a cluster of 3 parachutes. این کابل‌های عظیم هر یک 35 متر قطر دارند و تنها یکی از اجزای این سیستم پاراشوت پیشرفته هستند. اما راه حل مهندسان برای آزمایش این ایده هم به همین اندازه تحسین برانگیز است. در ماه جولای 2012 آنها مبادرت به اجرای اولین سقوط با سرعت پایین خود کردند. The proper test would be a spacecraft. Rather expensive. So what we've been able to do is integrate our parachutes into something that looks exactly like the spacecraft and then practice deploying. برای کاهش سرعت آهسته کپسول از سرعت حدود 560 کیلومتری در ساعت به مجموعاً 11 چتر نیاز است. ابتدا چترهای دروگ 7 متری با طراحی ساده نواری سفینه را به ثبت رسانده و سرعت ارائه را تا 160 کیلومتر در ساعت کاهش می‌دهند و سپس چترهای اصلی بیرون آمده و 3 چتر اصلی عظیم سفینه فعال می‌شوند. When you look at a main, you can look at the fabric in here, and if you go calculate the surface area of this parachute, it is roughly 12,600 square feet. So think about your house or your apartment. How many of those would fit in one of these is impressive. با کمک طراحی خلاقانه این چترهای عظیم، سرعت ارائه ظرف تنها چند دقیقه به 1/1000 سرعتش در فضا خواهد رسید. By the time we get to the water, we're in steady state descent. When we hit the water, we're traveling roughly 20 miles an hour. اما با وجود فرود بسیار کنترل شده ارائه، طراحان آن حاضر نیستند هیچ عاملی را به دست شانس بدهند. در ماه ژانویه 2012 آخرین مجموعه از آزمایشات حوضچه برخورد آبی ناسا در ویرجینیا انجام می شود که در آن مهندسان فرودهای آبی گسترده‌ای را انجام داده و سناریوهای فرود احتمالی را در اقیانوس آرام شبیه سازی می کنند.
مجموعی از زوایای ورود، ارتفاع موج و جهت باد در این کار مد نظر قرار می‌گیرند تا اطمینان حاصل شود که این کپسول که قادر به سرپا شدن بعد از فرود آبی است، در لحظات نهایی از سفر تاریخیش در آب فرو نرود. We are committed to 100% mission success. That means the crew is always safe and we get everybody back home safe. در نهایت بعد از سالها توسعه و آزمایش توسط هزاران مهندس، ماه دسامبر 2014 اولین نقطه عطف اصلی پروژه ارائه را رقم می‌زند. 5 4 3 2 1 and liftoff. A new era of American space exploration. این سفینه پیشرفته در اولین پرواز بدون سرنشین خود مسافتی بیش از 5,500 کیلومتر را طی می‌کند. در طی این مأموریت 4.5 ساعته کپسول با محیط‌های ناسازگار متعدد و مختلفی روبرو خواهد شد. در زمان عبور از کمربند وان آلن، طی دوره‌های طولانی در معرض تشعشعاتی قرار خواهد داشت و بعد در معرض دماهای بسیار بالا بیش از 2200 درجه سانتیگراد قرار می‌گیرد. اما با وجود این مشکلات و موانع شدید، اطلاعات مهم به دست آمده تایید می‌کند که سفر اولیه ایرایان به مدار زمین با موفقیت چشمگیری همراه بوده. The Orion spacecraft and all of the thousands of people that are working on it are making what we thought was once impossible, a possible dream. اما طراحان ایرایان برای ثبت جایگاه خود در تاریخ مصممند تا بشر را به اعماق فضا ببرند. This is a tough task. We're up to it. I think once we finally do it, we could look back and say this is the greatest thing we've achieved. این مهندسان پیشگام با الهام گرفتن از ابداعات گذشته، تعدیل آنها، بهبود آنها و رسیدن به کشفیات جدید مصمم هستند که روزی آنچه به ظاهر غیر ممکن است را به ممکن بدل کنند. Standing on another world, you can almost not wrap your head around that. Awesome! I have no doubt that Orion will be that next great leap for mankind. Watch down right now. 1292922.